این سرفه هم گوش بدین. Here we go. به این سرفه ها میگیم ووپین کاف. حالت حمله‌ای داره، پشت سر هم قطاری هستش و بعد از اون انگار نفس شیرخوار گرفته میشه و بعد از اون یه دم عمیق اتفاق میفته. این حالت بعد دوباره سرفه ها شروع میشه. این سرفه های حمله‌ای خیلی مهم هستن. مشخصه سیاه سرفه هستش، به خصوص اگر شیرخوار زیر 6 ماه دارین و این سرفه اتفاق افتاد، حتما باید سریعا درمان شروع بشه و به پزشک مراجعه کنید. Okay. It's okay. Okay, take a breath, Melanie.